زهر برزنی مهتران را بخاند، به درواز بر پاسبانان نشاند. و آنجا یه شد به پیش پدر، دو دیده پر از آب و پرخون جگر. چو روی پدر دید، بردش نماز همی بود پیشش زمانی دراز. بدو گفت، کین پهلوان سوار که او را گزین کردی ای شهریار بیامد چو شاهان که دارند فر سپاهی بیاورد بسیار مر به گفتم سخن هرچه آمد ز پند بر او پند من بر نبود سودمند همه جنگ و پرخاش بود کام اوی که هرگز مبادا و روان نام اوی. به ناکام رزمی گران کرده شد. فراوان کس از اخترا زرده شد. زمن باز گشتند یک سر سپاه. ندیدند گفتی مرا جز به راه. همیشه خانند بهرام را ندیدند زاغاز فرجام را. پس من کنون تا پل نهروان بیاورد لشکر چو کوهی گران. چو شد کار بی برگ بگریختم. به دام بلا در نیاویختم. نگه کردم اکنون به سود و زیان نباشند یاور مگر تازیان. گریدون که فرمان دهد شهریار سواران تازی برم بیشمار بدو گفت هرمز که این رای نیست که اکنون تو را پای بر جای نیست نباشند یاور تو را تازیان چو جایی نبینند سود و زیان به درد دلندر تو را زار نیز به دشمن سپارند از بحر چیز. بدین کار پشت تو یزدان بود، هماواز تو بخت خندان بود. چو بگذاشت خواهی همی مرز و بوم، از ایدر برو تازیان تا به روم. سخنهای این بنده چارجوی چو رفتی، یکا یک به قیصر بگوی. به جایی که دین است و هم خواست است، سلیح و سپاه و یاراست است. فریدونیان نیز خیش تو اند، چو کارت شود سخت پیش تو اند. چو بشنید خسرو زمین بوس داد بسی بر نهان آفرین کرد یاد به بندوی و گردوی و گسترم گفت که ما با غم و رنج گشتیم جفت بسازید و یک سر بنه برنهید بر و بوم ایران به دشمن دهید به گفتین و از دیده آواز خواست که ای شاه نیکختر و داد و راست یکی گرد تیره برآمد ز راه درفشی درفشان میان سپاه درفشی کجا پیکرش اژدهاست که چوبینه بر نهروان کرد راست چو بشنید خسرو بیامد به در گریزان برفتوز ز پیش پدر همین شد سوی روم بر سان گرد درفشی پس پشت او لاش ورد. بپیچید یال و بر روی را، نگه کرد گستهم و بندوی را، همی ران دندان دوتن نرم نرم، خروشید خسرو به آبای گرم، همانا سرانتان ز پیش آمده است که بدخواهتان همچو خیش آمده است. اگر نه چنین نرم راندن چراست که بهرام نزدیک پشت شماست به دو گفت بندوی که ای شهریار دلت را به بهرام رنج مدار کجا گرد ما را نبیند زرا که دور است زی در درفش سیاه چنین است یاران را گفت و گوی که ما را بدین تاختن نیست روی چو چوبین آید به ایوان شاه همان گه به هرمز دهد تاج و گاه نشیند چو دستور بر دست اوی به دریا رسد کارگر شست اوی به قیصر یکی نامه از شهریار نویسد که این بنده نابکار گریزان برفته است زین مرز و بوم نباید که آرام گیرد به روم. همان گه که او خیشتن کرد راست نجندی و کجی از این بهر ماست. چو آید بران مرز بندش کنید. دل شادمان را گزندش کنید. بدین بارگاهش فرستید باز ممانید تا گردد و سرفراز. ببندید هم در زمان با سپا فرستید گریان بدین جایگاه. چنین داد پاسخ که از بخت بد سزد زین نشان هرچه بر ما رسد. سخنها دراز است و کاری درشت به گزدان کنون باز هشتیم پشت برا نسب و گفتان چه از خوب و زشت جهاندار بر تارک ما نبشت بباشد نگردد به اندیشه باز موادا که آید به دشمن نیاز چو او برگذشتین این دو بیداد گر از او بازگشتند پرکین سر ز راه در ایوان شاه آمدند پر از رنج و دل پر گناه آمدند ز در چون رسیدند نزدیک تخت زهی از کمان باز کردند سخت فگندند ناگاه در گردنش بیاویختند آن گرامی تنش شد آن تاج و آن تخت شاهن شهان. تو گفتی که هرمز نبود در جهان چنین است آیین گردند در گهی نوش بار آورد گاه زر اگر مایه این است سودش مجوی که در جستنش رنجت آید بروی چو شد گردش روز هرمز به پای تهی ماند زان تخت فرخنده جای همانگاه برخواست آواز کوس رخ خونیان گشت چون سندروس. درفش سپه بد همان گهز راه پدید آمدن در میان سپاه. جفا پیش گستخم و بندوی تیز گرفتند زان کاخ راه گریز. چنین تا به خسرو رسید این دو مرد جهانجوی چون دیدشان روی زرد، بدانست که ایشان دو دل پرز راز چرا از جهاندار گشتند باز. به رخساره شد چون گل شنبلید، نکردان سخن بر دلیران پدید. به دیشان چنین گفت که از شاه راه بگردید کامد به تنگی سپاه. بیابان گزینید و راه دراز مدارید یکسر تن از رنج باز. چو بهرام رفتن در ایوان شاه گزین کرد زن لشکر کین خواه زرهدار و شمشیر زن سی هزار. بدان تا شوند از پس شهریار. چنین لشکری نام بردار و گرد به بهرام پور سیاوش سپرد. و از آن روی خسرو بیابان گرفت همی از بد دشمنان جان گرفت چنین تا به نزد رباطی رسید سر تیغ دیوار او ناپدید کجا خواندندیش یزدان سرای پرستشگهی بود و فرخنده جای نشستنگه سوکواران بودی به دو در سکوبا و متران بودی. چنین گفت خسرو به یزدان پرست که از خوردنی چیست کاید به دست. سکوبا به دو گفت که نام دار. فتیر است با تره جوی گریدون که شاید بدین سان خورش، مبادت جز از نوشه این پرورش. زه اسپندر آمد سبک شهریار، همانان که بودند با او سوار جهانجوی با آن دو خسرو پرست گرفت از پی واژ بر سم به دست بخوردند بشتاب چیزی که بود پس آنگه به زمزم بگفتند زود چنین گفت پس با سکوبا که می نداری تو ای پیر فرخنده پی بدو گفت ما میز خرما کنیم به تموز و هنگام گرما کنیم کنون هست لختی چو روشن گلاب به سرخی چو بیجاده در آفتاب همان گه بیاورد جامی نبید که شد رنگ خورشید زو ناپدید بخوردان زمان خسرو از می جام می و نام کشتین که دارد به نام چون مغزش شد از باده سرخ گرم همان گه بخفت از بر ریگ نرم نهاد از بر رام بندوی سر روانش پر از درد و خست جگر همان چون به خواب اندر آمد سرش سکوبای مهتر بیامد برش که از راه گردی برآمد سیاه در آن گرد تیره فراوان سپاه چنین گفت خسرو که بد روزگار که دشمن بدین گونه شد خواستار نه مردم به کار است و نه بارگی فراز آمدان روز بیچارگی بدو گفت بندوی بس چاره ساز که آمد دشمن به تنگی فراز. بدو گفت خسرو که ای نیک خواه مرا اندر این کار به مای راه. بدو گفت بندوی که ای شهریار تو را چاره سازم بدین روزگار. ولیکن فدا کرده باشم روان به پیش جهانجوی شاه جهان. بدو گفت خسرو که دانای چین، یکی خوب زد داستانی برین که هر کو کند بردر شاه کشت بیابد بدان گیتیان در بهشت چو دیوار شهرن در آمد زپای کلاته نباید که ماند به جای چون ناچیز خواهد شدن شارستان مماناد دیوار بیمارستان تو گر چاری دانی اکنون بساز هم از پاک یزدان نیبی نیاز به دو گفت بندوی که این تاج زر مراده همین گوشوار و کمر همان لعل زرین چینی قبای چو من پوشم این را تو ای در مپای برو با سپاهت همان در شتاب چو کشتی که موجش در آرد آب. به کردان زمان هرچه بندوی گفت پس آنجا یه گشت با باد جفت چو خسرو برفت از بر چار جوی جهان دیده سوی سقف کرد روی که اکنون شما را بدین برز کوه بباید شدن ناپدید از گروه خودم در پرستشگه آمد چو گرد به زودی در آهنین سخت کرد بپوشید پس جامعه زرنگار به سر برنهاد افسر شهریار بر آن بام بر شد نبر آرزوی سپه دید گردن در اون چهار سوی همی بود تا لشکر رزم ساز رسیدند نزدیک آن دژ فراز ابر پای خواستان گه از بام زود تن را به لشکر نمود بدیدندش از دور با تاج زر همان توق و آن گوشوار و کمر همی گفت هر کس که این خسرو است که با تاج و با جامه های نو است. چو بندوی شد بیگمان کان سپاه همی باز نشناسد و رازش ها فرود آمد و جامعه خیش تفت بپوشید ناکام و بر رفت چنین گفت که ای رزم سازان نو، چرا خانم در شما پیش رو، که پیغام دارم ز شاه جهان، بگویم شنیده به پیش مهان، چپور سیابوش دیدش به بام، منم پیش رو گفت بهرام نام، به دو گفت گوید جهاندار شاه که من سخت پیچانم از رنج راه. سطوران همه خسته و کوفته ز راه را شوفته بدین خانه سوکواران به رنج فرود آمدستیم با یار پنج چو پیدا شود چاک روز سپید کنم دل ز کار جهان ناامید بیاییم با تو به راه دراز به نزدیک بهرام گردن فراز. بر این بر که گفتم نجویم زمان، مگر مندی کند آسمان. نیاکان ما آن که بودند پیش، نگه داشتندی همایین و کیش. اگر چه بودی بختشان دیر ساز، زکهتر نبرداشتندی نیاز، کنون آنچه ما را به دل راز بود بگفتیم چون بخت ناساز بود ز خورشید تا تیر خاک نباشد مگر رای یزدان پاک چو سالار بشنید زود داستان به گفتار او گشت هم داستان دگر هر که بشنید گفتار اوی از درد شد دل ذکردار اوی، فرود آمدان شب به دانجا و سپاه، همی داشتی رای خسرو نگاه. دگر روز بندوی بر بام شد، ز دیوار تا سوی بهرام شد. بدو گفت که امروز شاه از نماز همانا نیاید به کاری فراز، چنین هم شب تیره بیدار بود، پرستنده پاک دادار بود. همان نیز خورشید گردد بلند، ز گرما نباید که یابد گزند. بیا ساید امروز و فردا پگاه، همی را ندن در میان سپاه. چنین گفت بهرام با مهتران، که کاریست این هم سبک هم گران، چو بر خسرو این کار گیریم تنگ مگر تیز گردد بیاید به جنگ به تنها تن او یکی لشکر است جهانگیر و بیدار و کندآور است وگر کشته آید به دشت نبرد بر آورد زمانی نیز بهرام گرد همان به که امروز باشیم نیز وگر خوردنی نیست بسیار چیز مگر کو بدین هم نشان خوشمنش بیاید ده از جنگ و سرزنش چنان هم همی بود تا شب ز کوه برآمد به گردن آمد گروه سپاه زهر آمد ز هر پهلوی همی سوختند آتش از هر سوی چو روی زمین گشت خورشید فام سخنگوی بندوی بر شد به بام به بهرام گفت ای جهان دیده مرد بر آن گه که برخاست از دشت گرد چو خسرو شما را بدید و برفت سوی روم با لشکر خیش تفت کنون گر تو پران شوی چون عقاب و گر برتر آوری سر از آفتاب نبیند کسی شاه را جز به روم که اکنون که هم شد بران مرز و بوم. کنون گردهیدم به جان زینهار بیایم بر پهلوان سوار بگویم سخن هرچه پرسد ز من ز کمی و بیشی آن انجمن اگر نه بپوشم سلیح نبرد به جنگندر آیم به کردار گرد چو بهرام بشنید زو این سخن دل مرد برنا شد از غم کهن به یاران چنین گفت که اکنون چه سود اگر من برارم پندوی دود همان به که او را بر پهلوان برم هم بر این گونه روشن روان بگوید بدو هرچه داند ز شاه اگر سر دهد گر ستاند کلا. به بندوی گفته ای بد چار جوی، تو این داوری ها به بهرام گوی. فرود آمد از بام بندوی شیر، همی راند با نامدار دلیر، چو بشنید بهرام کامت سپاه، سوی روم شد خسرو خواه زپور سیاوش برا شفت سخت، به گفت که ای بدرگ شور بخت، نکار تو بودین که فرمودمت، همی بی هنر خیره بستودمت، جهانجوی بندوی را پیش خواند همی خشم بهرام با او براند. به گفت که ای بدتن کنش فری بند مرد از در سرزنش، سپاه مرا خیره بفریفتی ز بدگوهر خیش نشکیفتی تو با خسرو شوم گشتی یکی جهان دیدی کردی از کودکی کنون آمدی با دلی پرسخن که من نو کنم روزگار کهن بدو گفت بندوی کی سرفراز ز من راستی جوی و تندی مساز بدان کان شهنشاه خیش من است. بزرگیش و رادیش پیش من است. خدا کردمش جان و بایست کرد. تو گرمهتری گرد کجی مگرد. بدو گفت بهرام من زین گناه که کردی نخواهم کردن تبا. ولیکن تو هم کشته بر دست اوی شوی زود و خانی مرا راستگوی نهادند بر پای بندوی بند به بهرام دادش ز بهره گزند همی بود تا خور شدن در نهفت بیامد ی دل بخفت